آیا تا به حال افراد رو دیده‌ای که در عین حالی که جدی و سختگیرن ولی لطافت روح دارن و انعطاف پذیرن؟ در واقع دو ویژگی مردانه و زنانه را با هم دارن. آندروژنی. به شیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز سفر به دنیای موجودی اساطیری میپردازیم که از دل این افسانه اصطلاح روان اسطوره‌ای آندروژنی گرفته شده است. انسان‌های آندروژنوس کروی شکل بودند و 4 پا، 4 دست و 2 سر داشتند. آنها همچنین فوق‌العاده قدرتمند بودند و جسارت شورش علیه خدایان یونان را پیدا کردند. 2 صورت کاملا مشابه بر یک سر و 2 اندام تناسلی. آنها می توانستند مانند یک قلتک با سرعت بسیار بچرخند و روی 4 دست و پای خود بدوند. قدرتشان چنان بود که کوه‌ها را جابجا می‌کردند و نماد کمال، قدرت و خودکفایی بودند. غرور این موجودات کامل به تدریج رشد کرد. آنها که خود را همتراز خدایان می‌دیدند به قله کوه المپ یورش بردند. زئوس خشمگین شد و برای مجازات و شکستن قدرتشان آنها را بدونیم کرد تا نیرویشان تضعیف شود. او با صاعقه‌های خود هر کره کامل را شکافت و به 2 نیمه مردانه و زنانه تقسیم کرد. سپس آپولو به دستور زئوس صورتها و اندامهای آنها را به شکل امروزی بازآرایی کرد. از آن روز هر نیمه با درد جانکاه در سینه به جستجوی نیمه گم شده برآمد. هنگامی که نیمه دیگرش را می‌یافت، او را در آغوش می‌گرفت و رهایش نمی‌کرد، چرا که آرزوی بازگشت به یگانگی نخستین داشت. این احساس همان عشق بود. واژه آندروژنی از ترکیب 2 واژه یونانی، آندروس به معنای مرد و ژین به معنای زن گرفته شده. ریشه های این واژه به زبان هندو اروپایی اولیه باز می‌گردد. حتی در زبان کردی ژن به معنای زن است. افلاطون در رساله مهمانی از اسطوره انسان‌های کروی، فرزندان زمین، خورشید، ماه نام برده و از آن برای تبیین مفهوم عشق استفاده کرده. این موجودات آندروژن که توسط زئوس به 2 نیم شکافته شدند، نمادی از کمال از دست رفتن. عشق در این روایت حسرت بازگشت به وحدت نخستین و جستجوی دائمی نیمه گم شده است. افلاطون با این اسطوره نشان می‌دهد که کمال در وحدت ازداد نهفته است و حقیقت فراتر از دوگانگی جهان مادی، روشنایی و تاریکی، خیر و شر، مرد و زن قرار دارد. مفهوم آندروژنی در سنت‌های معنوی جهان بازتاب گسترده‌ای یافته است. از تصوف اسلامی تا کابالای یهودی، الوهیت فراتر از جنسیت و در برگیرنده هر 2 جنس مذکر و مؤنث تصور شده است. فلسفه تائو نیز با نماد یین و یانگ همین حقیقت را به تصویر می‌کشد. یین انرژی زنانه، سکون، تاریکی، یانگ انرژی مردانه، حرکت، روشنایی، در تعادلی پویا بنیان هماهنگی کیهان و سلامت انسان را می‌سازند. روانکاوی یونگ با معرفی کهن‌الگوهای آنیما و آنیموس نشان می‌دهد که انسان ذاتاً دارای روان 2 وجهی است. آنیما به عنوان جنبه زنانه در ناخودآگاه مرد نماینده عواطف، شهود و عمق احساسات است. در مقابل آنیموس به عنوان جنبه مردانه در ناخودآگاه زن نماد منطق، اراده و عینیت محسوب می شود. یونگ یک پارچگی 2 نیرو را اساس سلامت روان می دانست. یونگ این مفاهیم را برای نخستین بار در کتاب روانشناسی و کیمیاگری 1944 معرفی کرد. بعد در کتاب 2 مقاله درباره روانشناسی ناخودآگاه، به ویژه در بخش دوم آن با عنوان روابط خود و ناخودآگاه شرح داده شده. این مفاهیم همچنین در کتاب آیون پژوهشی در پدیدار شناختی خود به عمق و در بستر نمادین گسترش یافتند. در این اثر یونگ به تحلیل نقش این کهن‌الگوها در فرایند فردیت یابی پرداخت. آنیما جنبه زنانه در ناخودآگاه مرد است که معمولاً از طریق مادر شکل می‌گیرد و نقش میانجی میان من و دنیای درونی فرد را به عهده دارد. یونگ 4 مرحله برای آنیما معرفی کرد: حوا، روابط غریزی، هلن، زیبایی و جنسیت، مریم مقدس، عشق و پارسایی روح و صوفیا، خرد و حکمت.
در جنبه مثبت آنیمای مرد را در یافتن همسر مناسب، کشف کنش‌های پنهان ناخودآگاه و همسازی با ارزش‌های درونی یاری می‌کند. آنیموس عنصر مردانه در ناخودآگاه زن است که از پدر تأثیر می‌پذیرد و اغلب به صورت اعتقادات نهفته مقدس پایدار می‌شود، نه تخیلات جنسی. یونگ 4 مرحله پیشرفت برای آنیموس برشمرد: قدرت فیزیکی، ورزشکار، روابط عاشقانه یا عمل، مرد رمانتیک، استاد یا کشیش، گفتار و آموزش و اندیشه، تجربه مذهبی و معنای نو. در والاترین شکل خود آنیموس به زن صلابت روحی می‌بخشد، او را به تحولات روحی دوران پیوند می‌دهد و باعث می‌شود زنان پذیرای انگاره‌های خلاق باشند. یونگ یک پارچگی این دو نیروی متضاد را برای رسیدن به سلامت روان و فردیت یابی ضروری می‌دانست. در دهه 1970 روانشناس آمریکایی دکتر ساندرا بیم نظریه انقلابی را ارائه داد که تمام دیدگاه سنتی را در خصوص جنسیت به چالش کشید. پیش از او زنانگی و مردانگی دو قطب مخالف یک طیف پنداشته می شدند، اما ساندرا بیم با طراحی پرسشنامه نقش جنسیتی بیم ثابت کرد این دو معیار مستقل و جداگانه هستند. کشف مهم او نشان داد که افراد می توانند همزمان ویژگی‌های مردانه و زنانه را در خود داشته باشند بدون اینکه یکی لزوما دیگری را خنثی کند. بیم دریافت که افراد آندروژن که هر دو ویژگی مردانه و زنانه را به نسبت برابر دارند از سلامت روانشناختی بهتری برخوردارند. این افراد انعطاف پذیرتر هستند و می توانند در موقعیت‌های مختلف رفتارهای متناسب را از خود نشان دهند. هم قاطع باشند و هم مهربان، هم مستقل و هم حمایتگر، هم منطقی و هم عاطفی. این یافته‌ها نشان داد که محدود کردن خود به نقش‌های سنتی جنسیتی می‌تواند سلامت روان را به خطر بیاندازد و افراد آندروژن از رشد روانی بهتر و کمال شخصیتی بیشتر برخوردار شوند. بیم با ترکیب جنبه‌هایی از تئوری یادگیری اجتماعی، تئوری طرحواره جنسیتی را مطرح کرد که نقش فعال کودکان در شکل‌گیری هویت جنسیتی را برجسته می‌سازد. او جنسیت روانشناختی را یک طیف می‌داند. نظریه بیم مطرح می‌کند که کودکان به طور فعالانه گروه‌بندی ذهنی مردانه و زنانه را رشد می‌دهند. آنها اطلاعات درباره افراد دیگر، رفتارها، فعالیت‌ها و نگرش‌های مناسب به هر گروه جنسیتی را سازمان می‌دهند، مانند کامیون‌ها برای پسرها و عروسک‌ها برای دخترها. بین سنین 4 تا 7 سالگی کودکان به تدریج مفهوم ثبات جنسیتی را درک می‌کنند و تشخیص می‌دهند که جنسیت ویژگی اساسی برای تعریف هویت هر فرد است. به عقیده بیم کودکان آمادگی عمومی دارند تا اطلاعات راجع به خودشان را بر مبنای تعاریف اجتماعی رفتارهای مناسب هر جنس سازماندهی کنند. در نظریه ساندرا بیم هدف رساندن تفاوت‌های نقش‌های اجتماعی به حداقل است. علوم اعصاب شناختی نیز این دیدگاه را تایید کرده و نشان داده که مغز انسان از نظر ساختاری طیفی است، نه دوتایی. هیچ مغزی به طور خالص مردانه یا زنانه نیست و همه مغزها ترکیبی موزاییکی از ویژگی‌های مختلف هستند. پژوهش‌ها حاکی از این بوده که در برخی از مشاغل مانند مدیریت، ویژگی‌های شخصیتی آندروژنی سبب موفقیت بیشتر شغلی می‌شود. آندروژنی یک اصطلاح پزشکی نیز هست، ولی باید در نظر داشته باشیم با آندروژنی روانشناسی متفاوت است. آندروژنی در پزشکی از ترکیب آندروس به معنای مرد و جنسیس به معنای تولید گرفته شده است، به معنای هورمون‌های تولید کننده صفات مردانه مانند تستوسترون. آندروژنی در مفهوم اسطوره‌ای روانشناسی از ترکیب آندروس به معنای مرد و ژین به معنای زن گرفته شده است. موجود یا ایده ادغام کننده ویژگی‌های مردانه و زنانه. هورمون‌های آندروژن مانند تستوسترون مسئول ایجاد و حفظ ویژگی‌های مردانه مانند کلفتی صدا، عضلات و میل جنسی هستند. این هورمون‌ها در بدن همه افراد وجود دارد، اما عدم تعادل آنها، کمبود در مردان یا افزایش در زنان باعث بروز مشکلات سلامتی می‌شود و اما در فضای بیکران نام آندروژن بر هیچ جرم آسمانی گذاشته نشده است، اما ایده وحدت نیروهای متضاد، مریخ، مردانه، ونوس، زنانه در آن نهفته است.
حالا تو برایم بگو، آیا خود را اندروژنی می‌دانی؟ دختر مهربانی که استقلال را تجربه می‌کند یا پسری مصمم و جسور که طبع شاعرانه لطیف دارد؟ در کامنت ها برایم بنویس و این ویدیو را برای دوستانت ارسال کن تا با اندروژنی آشنا شوند. برنامه بعدی بسیار هیجان انگیز است. برنامه را از دست نده. کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو فشار بده. در برنامه بعدی به بررسی افسانه هرکول میپردازیم که از دل آن اصطلاحات روان اسطوره‌ای و پزشکی برآمده است. تا درودی دیگر، بدرود.